ما هم از طرفداران طناز طباطبایی هستید. امروز میخوایم نگاهی به زندگی به استایل جدید او بندازیم. طناز طباطبایی بازیگر محبوب و شناخته شده ایرانی با استعداد و زیبایی خاصش همیشه در دل و طرفدارانش جا داره. درود بر شما همراهان عزیز. طناز طباطبایی بازیگری بی‌حاشیه و خوش‌هوشه. بازیگر زیبا و متین تئاتر و سینمای ایران که علاوه بر توانایی‌های خاصش در بازیگری، چهره زیبا و لحن شیرین و ملیحش او را به یکی از سلبریتی‌های پرطرفدار ایرانی تبدیل کرده. امروزه در جهان فشن برخی سلبریتی‌ها به عنوان الگوی انتخاب استایل و نوع آرایش صورت و موهاشون مطرح میشن. در ایران هم میتونیم سلبریتی‌های خوش استایلی رو پیدا کنیم که با انتخاب درست استایل و میکاپشون میتونن به عنوان الگوی خوش‌پوشی برای طرفدارانشون مطرح بشن. خانم طناز طباطبایی را میتونیم یکی از همین سلبریتی‌های بسیار محبوب ایرانی ببینیم. با ما همراه باشید تا نگاهی داشته باشیم بر استایل طناز طباطبایی، این بازیگر زیبا و دوست داشتنی سینمای ایران. طناز طباطبایی متولد 20 اردیبهشت 62 در تهرانه. او در رشته کارشناسی کارگردانی تئاتر از دانشگاه آزاد تهران فارغ التحصیل شده. طناز طباطبایی نخستین بار در سال 79 و با شرکت در کلاس‌های بازیگری پا به عرصه هنر گذاشت. مجموعه میوه ممنوعه و فیلم سینمایی دیشب بابات رو دیدم آیدا اولین تجربه‌های هنری این هنرمند هستند. پس از آن طناز طباطبایی با فیلم‌های همچون رخ دیوانه، خشم و هیاهو، طلا، آرایش غلیظ، هیس، دخترها فریاد نمیزنند کارنامه درخشان از خود به جا گذاشت. و همچنین تا بکنون چندین بار موفق به دریافت سیمرغ بلورین از جشنواره فیلم فجر شده. طناز طباطبایی در سریال محبوب یاغی به ایفای نقش پرداخته و همچون همیشه بازی هنرمندانه‌ای را به تماشا گذاشته. چندی پیش این هنرمند دوست داشتنی سینمای ایران در جشنواره فیلم ونیز هم با فیلم بی‌رویاد حضور پیدا کرد و با استایل‌های کلاسیک و شیک انتخابیش تحسین بسیاری از خبرنگاران و منتقدان حوزه مد و فشن رو برانگیخت. در بخش‌های بعدی این مطلب نگاهی مفصل خواهیم داشت به استایل‌های انتخابی و آیتم‌های مورد علاقه خانم طناز طباطبایی. انتخاب لباس‌ها، استایل الگانت و شیک. طناز طباطبایی معمولاً از لباس‌های ساده و در عین حال با کیفیت استفاده می‌کند. او به انتخاب آیتم‌های کلاسیک و شیک معروفه که با خوبی با شخصیت و زیباییش هماهنگی بکنه. پالت رنگی خنثی. او بیشتر از رنگ‌های تیره و خنثی مانند سرمه‌ای، مشکی و طوسی استفاده می‌کنه. این انتخاب رنگ‌ها به او کمک می‌کنه تا زیبایی طبیعیش رو بیشتر به نمایش بگذاره. مدل مو و آرایش. مدل موی متفاوت. طناز طباطبایی اخیراً مدل موی پسرانه و متفاوتی را انتخاب کرده که به استایلش جذابیت خاصی بخشیده. این تغییر در مدل مو توجه عکاسان و طرفداران مد رو به خودش جلب کرده. آرایش ساده و شیک. آرایش‌های او معمولاً لایت و کلاسیک هستند. او از رنگ‌های ملایم برای رژ لب و آرایش چشم استفاده می‌کنه که به زیبایی طبیعیش افزوده میشه. اکسسوری‌های ظریف. طناز طباطبایی معمولاً از گوشواره‌های کلاسیک و ظریف استفاده می‌کنه که به استایلش جلوه بیشتری می‌بخشه. این انتخاب هوشمندانه باعث میشه که تمرکز بیشتری روی چهرهش ایجاد بشه. آیتم‌های راحت و شیک. لباس‌های راحت. او به استفاده از لباس‌های راحت و گشاد مانند مانتوهای جلوباز و شلوارهای وایت علاقه داره. این انتخابات نه تنها راحتی را برای او به ارمغان میاره، بلکه به استایلش ظرافت و شیک بودن میبخشه. استفاده از آیتم‌های تکراری. طناز طباطبایی به جای استفاده از لباس‌های جدید در هر رویداد گاهی از آیتم‌های تکراری استفاده می‌کنه. این رویکرد به ترویج فرهنگ مد پایدار کمک می‌کنه و نشان دهنده آگاهی او از مسائل زیست محیطیه. استایل جدید طناز طباطبایی نه تنها نشان دهنده سلیقه خاص او در انتخاب لباس و آرایشه، بلکه به عنوان یک الگو برای جوانان نیز عمل می‌کنه. او با انتخاب‌های هوشمندانه‌اش در دنیای مد به زیبایی و جذابیت خود افزوده و در عین حال به ترویج فرهنگ مد پایدار کمک می‌کنه. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. اگر شما هم نظری دارید یا سوالی برای طناز طباطبایی دارید، حتما در کامنت ها بنویسید. از اینکه با ما بودید سپاسگزاریم. فراموش نکنید که کانال ما را سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع شوید.